ماجرای اکتیو کردن ویندوز چیه؟ ویندوزمون رو کرک کنیم، ویندوزمون رو بریم اکتیو کنیم. این کرک هایی که توی سایت ها میذارن چیه؟ اکتیویتورها چی کار میکنن؟ آیا واقعا وقتی ویندوز رو کرک میکنیم ویندوز دستکاری میشه کاری کرد که ویندوز رو بدون اینکه بخوایم دستکاری کنیم این کار بکنیم اکتیو بشه؟ و کلا اکتیو کردن قانونی چجوریه؟ امروز قراره بهتون یاد بدم به یک روش کاملا قانونی ولی رایگان ویندوزتون رو اکتیو کنید. با من همراه باشید، قراره سیر تا پیازش رو واسهتون توضیح بدم. سلام، من اردشیر کاویانی هستم و اینجا کانال چهارراه کامپیوتره و به جلسه پنجم از دوره ویندوز خوش اومدید. توی این جلسه قراره جواب یکی از مهمترین سوالایی که n بار از من پرسیده شده رو بدم، ولی همین اول بگم قرار نیستش یه جواب آسانسوری یه دقیقه‌ای بدم که آقا اینجوری اکتیو میشه. اگه میخوای بدونی چجوری اکتیو میشه و اکتیو کنی، من یه ویدیو یه دقیقه‌ای نه 2 دقیقه‌ای نهایت بعدم میسازم توی تلگرام میذارم، برو از اون ببین انجام بده. من اینجا قراره سیر تا پیاز رو واسهتون توضیح بدم. قراره ماجرای اکتیو کردن ویندوز رو از نگاه مایکروسافت به توضیح بدم، بگم که چند تا حالت مختلف وجود داره و خب این قطعا زمان میبره و یه عالمه به معلوماتت اضافه میکنه. پس حتی اگر سالهاست داری ویندوز اکتیو میکنی، سالهاست داری ویندوز نصب میکنی، ادمین شبکه هستی و هلپ دسک هستی، فکر میکنم توی این ویدیو نکات جدیدی رو بشنوی که تا حالا ازشون خبر نداشتی. پس پیشنهاد میکنم تا آخر ویدیو رو حتما ببینی. بازم با این حال ما ویدیو رو تایم بندی کردیم و میتونی اون تایمی که دلت میخواد رو ببینی. اگه فکر میکنی کار خاصی رو بلد نیستی از اونجا ببین. و اینکه من باید ویدیو رو بر اساس قوانین یوتیوب بسازم. توی قوانین یوتیوب من حق ندارم یه سری چیزها رو بگم، اینو هوشیارش باشید. پس اگه دیدید چیزی رو اینجا نمیتونم بگم به خاطر اینه که باید قوانین یوتیوب رو رعایت کنم، ولی هر چیزی که اینجا نگفته باشم توی کانال تلگرام قرار داره، لینکش واسهتون میذارم، میتونید برید از اونجا ببینیدش. خب حالا بریم شروع بکنیم ببینیم ماجرای اکتیو کردن و ماجرای لایسنسینگ و این چیزا چیه قضیهش. اولین چیز اینه که آقا شما لازم نیست بری یه دونه CD ویندوز خریداری بکنی از سایت مایکروسافت بعد فکر کنی همین CD مهمه. شما میتونی بری یه CD خریداری بکنی که الان دیگه اصلا به صورت CD هم نمیده خود مایکروسافت، فکر کنم چرا هنوزم CD میده، ولی مدل فلشش هم داره. ولی راحت ترین راه اینه که شما بری ایزوی ویندوز رو از سایت مایکروسافت دانلود کنی. ایزو رو راحت گذاشته، رایگان میتونی دانلود کنی. منم قبلا واسش ویدیو دارم، یه ویدیو نسخه جدیدم احتمالاً میسازم که چجوری دوباره اون برنامه یه ذره آپدیت شده، یه تغییرات داره، دوباره واسش میسازم. ولی شما اون ایزو ویندوزی که میگیری همیشه ثابته و من قبلا گفتم حواستون باشه ایزو ویندوزی که میگیرید دستکاری نشده باشه. برای اینکه بفهمید دستکاری نشده هم قبلا ویدیو ساختم، لینکش رو توضیحات هم واسهتون میذارم که ببینید چجوری بفهمید ویندوز یا اون ایزو دستکاری نشده. ولی بهترین کار اینه که از جاهایی دانلود کنید که مطمئن باشید ایزو ویندوز رو به صورت خام بدون دستکاری در اختیارتون میذارم. من لینکش رو توی کانال تلگرام واسهتون قرار میدم، پس میتونید از اونجا همیشه ایزو دستکاری نشده رو بگیرید و با اون روشایی هم که گفتم چکش بکنید. خب پس این از ویندوز. فکر نکنید حالا این CD ویندوز برای منه، نه، یه ایزو ویندوز رو هر کامپیوتر دلت خواست نصب میکنی، تا 90 روز میتونی اون رو تست بکنی. تو نسخه های سرور تا 180 روز میتونی تستش بکنی. ببخشید توی نسخه کلاینت 30 روز، توی نسخه سرور تا 180 روز میتونی اون رایگان اصلا تستش بکنی، ببینی به دردت میخوره یا نه و بعد به فکر اکتیو کردنش بیافتی. پس نکته اولی که باید بدونید اینه که آقا ویندوز رایگان نیست، ولی یه مدت زمان 30 روزه یا 180 روزه بهتون میده که بتونید رایگان استفاده کنید. حالا یه سری محدودیت‌ها داره دیگه، مثلا ویندوزی که اکتیو نکرده باشید اجازه تغییرات توی قسمت پرسونالایز رو ندارید، نمیتونید یه سری چیزاشو تغییر بدید، ولی بقیه چیزاش قابل استفاده است. این نکته اوله. پس ما اول ایزو رو دانلود می‌کنیم، نصب می‌کنیم و تمام. حالا بریم ببینیم چه روش‌هایی برای اکتیو کردن یا فعال سازیش وجود داره. انواع مختلفی از لایسنس وجود داره که شما میتونید این لایسنس ها رو از مایکروسافت خریداری کنید و روی ویندوزتون فعالش بکنید. اولین و ساده ترین نوع لایسنس پروداکت کیه. شما موقعی که میری یه دونه ویندوز میخری، یه پروداکت کی که یه عدد 25 رقمی هم در اختیارتون قرار میگیره، یک عدد حروف 25 رقمیه 25 اون رو به در اختیارتون قرار میده. شما این رو وارد میکنید، یعنی موقعی که ویندوز نصب میکنی میتونی بری بگی از کجا اکتیو بشه. حالا من اینو جلوتر بهتون نشون میدم. بعد لایسنس کی رو وارد میکنید و تمام.
ویندوزتون اکتیو میشه. برای یه دونه کامپیوتر، یه دونه دیگه کامپیوتر خاصی میری یه لایسنس کی دیگه به صورت پروداکت کی خریداری میکنی، اونجا نصبش میکنی. خب حالا شاید به خودت بگی که آقا من یه شرکت کوچولو دارم، 5 تا 6 تا 10 تا دونه کامپیوتر دارم و سخته که برم 10 تا لایسنس بخرم بدونم کدوم برای کدوم کامپیوتر بود. اینجاست که مایکروسافت میگه من یه راه حل دومی دارم. یک پروداکت کی در اختیارتون میذارم به اسم مک میشه مالتیپل اکتیویشن کی. این پروداکت کیه به تعدادی که شما گفتی، مثلا 5 تا دونه، 4 تا دونه، 10 تا دونه لایسنسه و یه دونه کد بهت میده، همون کد 25 رقمی رو داری ولی روی 10 تا کامپیوتر میتونی فعالش بکنی. نکته مهمی که برای این پروداکت کیا باید حواستون باشه اینه که این پروداکت کی حد اکثر 2 بار قابلیت فعال سازی روی هر سیستمو داره. یعنی اگه شما رفتی یه دونه ریتیل پروداکت کی خریدی، میتونی روی کامپیوتر خودت این رو فعالش بکنی و حد اکثر 2 بار میتونی با تغییرات این رو فعال کنی. یعنی چی؟ روی این کامپیوتر هر بار ویندوز بریزی این پروداکت کی کار میکنه، هیچ مشکلی هم نداره. ولی اگه یهو مادربرد تو عوض کردی، اگر عین همون مادربرد رو بذاری بازم کار میکنه. یعنی مثلا مادربرد مدل X ایسوس داری، الان بیا مدل X ایسوس رو دوباره بخری بذاری جاش، همون کار میکنه. اگه مدل رو عوض کردی، اون پروداکت کی یک بار دیگه واسط کار میکنه، میتونی از اون استفاده کنی. اگه بیشتر از یک بار دیگه، یعنی بیش از 2 بار خاصی استفاده کنی، دیگه باید با مایکروسافت مکاتبات انجام بدی، بگی آقا مثلا به این دلیل سیستمم عوض کردم، من اینو داشتم میخوام دوباره استفاده کنم. اونا اگر مطمئن بشن که، حالا دیگه خودشون میدونن دیگه، ولی اگر مطمئن بشن که خریداری کردی و لایسنسی داشته باشی، فاکتوری داشته باشی، چیز داشته باشی، اون رو واسط فعالش میکنن و دوباره میتونی ازش استفاده کنی. پس این نکته مهمیه که در مورد پروداکت کی و مک باید بدونید. گفتم مک هم مخفف چیه؟ مالتیپل اکتیویشن کی، یعنی اینکه یک کلیدی که چند بار قابل استفاده است. این میشه روش اول. لایسنس نوع دوم لایسنس OEM یا Original Equipment Manufacturer. یعنی چی؟ مثلا شرکت دل میره میگه آقا 1000 تا 10,000 تا 100,000 تا لایسنس به من بده، من میخوام روی لپتاپ هایی که امسال دارم تولید میکنم اینا رو قرار بدم. اون 100,000 تا لایسنس رو با یه عدد خیلی پایین تر از مایکروسافت میخره، بعد روی هر یه دونه کامپیوتر میاد اون رو OEM میکنه، قرار میده که از این به بعد وقتی ویندوز نصب میشه خودش میره از داخل چیپ بایوس اون رو میخونه، فعال میکنه، میاد بالا. و اگر مثلا ویندوز هوم خریده باشه، شما فقط میتونی ویندوز هوم روی اون کامپیوتر نصب کنی. اگه بخوای چیز دیگری نصب کنی، من قبلا یه ویدیو ساختم که بتونی اونجوری تغییرش بدی. پس این میشه نوع لایسنس دوم که با ما کار نره، ما نمیتونیم از این روش استفاده کنیم. روش OEM و کارخونه ها و شرکت ها میرن سراغ مایکروسافت با تعداد خیلی بالا اون رو خریداری میکنن و تک تک توی بایوس مادربردشون قرارش میدن. پس این روش دوم. ولی روش سوم روشیه که ما ادمین شبکه ها خیلی دوست داریم، تو ایران هممون تقریبا داریم از این روش استفاده میکنیم و روشیه به اسم والیوم لایسنسینگ. والیوم لایسنسینگ یعنی چی؟ همونجور که از اسمش معلومه، برای طیف گسترده‌ای درست شده. والیومه برای اینکه شما بتونید تعداد خیلی زیادی رو فعال بکنی. توی این روش شما لازم دارید که یک کامپیوتر رو به عنوان KMS سرور قرار بدید و بقیه کامپیوترها برن KMS کلاینت اون کامپیوتر بشن و از اون کامپیوتر لایسنس بگیرن که حالا جلوتر الان توضیح میدم. ولی قضیه والیوم لایسنس چیه؟ برای اینکه والیوم لایسنس رو بخواید بگیرید، شما باید یه شرکت بزرگی باشید و تعداد بالایی از لایسنس ها رو بخواید خریداری کنید. مثلا باید 25 تا 30 تا 50 تا دونه کلاینت رو بخواید با هم دیگه خریداری کنید و برید بگید آقا من یه شبکه دامین دارم میخوام والیوم لایسنس بگیرم. یا اینکه مثلا 5 تا سرور دارم، 100 تا دونه کامپیوتر دارم، یه والیوم لایسنس میخوام که سرور رو کلاینت هم جواب بده. اونا یه والیوم لایسنس خاص برای شما میسازن و در اختیارتون قرار میدن. این روشیه که ما ادمین شبکه ها خیلی دوستش داریم، به خاطر اینکه کارمون رو خیلی راحت میکنه. من پشت کامپیوترام میشینم، فقط ویندوزمو نصب میکنم، خودش میره از اکتیوم لایسنس رو میگیره، میاد فعال میشه و واقعا من هیچ کار خاصی نمیکنم. و ما تو ایران هم از این روش استفاده میکنیم. چرا؟ چون ما میتونیم این KMS سروری که الان جلوتر توضیح میدم رو میتونیم شبیه سازیش کنیم. پس الان فعلا فهمیدیم که ما 3 نوع یا 4 نوع میتونیم بگیم لایسنس داریم. لایسنس پروداکت کی، لایسنس مک
OEM و والیوم لایسنس. اوکی، تا حالا این روش های مختلف لایسنسی بود که مایکروسافت میفروشه. حالا من هر کدوم از این لایسنس ها رو از مایکروسافت خریداری میکنم و میخوام بیام رو کامپیوترم فعالش بکنم. چجوری میتونم فعالش بکنم؟ یعنی روش های فعال سازی چه چیزایی است؟ والیوم لایسنسینگ رو بذاریم کنار، OEM هم که کلا میذاریم کنار چون کارخونه باید بگیره. بریم سراغ روش ریتیل که 2 تا مورد داشت، مک و پروداکت کی. اگه اینا رو بخوایم فعال کنیم چجوری باید این کار رو انجام بدیم؟ روش اول آنلاینه. شما کامپیوترتون رو وصل میکنید به اینترنت، تشخیص میده که شما پروداکت کی ندارید، پروداکت کی رو وارد میکنید و تموم. یا پروداکتتون یا مک، یکیشو وارد میکنید و سیستمتون اکتیو میشه. روش دوم با استفاده از تلفنه. اگه شما جایی هستید که به دلایل امنیتی یا هر دلیل دیگری دسترسی به اینترنت ندارید، مایکروسافت یه شماره تلفنی رو اعلام کرده، کافیه به اون شماره تلفن زنگ بزنی، یه سری اطلاعات ازت میگیرن، لایسنسی که بهت دادن رو میگیرن و یه کاری واسط انجام میدن که شما میتونید روی کامپیوترت اون لایسنس رو فعال بکنی بدون نیاز به اینترنت برات فعال بشه. پس اگر اینترنت هم ندارید میتونید فعال بکنید. این میشه روش دوم. روش سوم استفاده از یه نرم افزاریه به اسم ومپت. شما فرض کنید رفتید مثلا 50 تا دونه مک خریدید، مک کی خریدید خب اصطلاحاً، و میخواید اینا رو فعال کنید. پشت 50 تا کامپیوتر برم تک تک اینو وارد کنم خیلی کار سختیه دیگه. مایکروسافت یه نرم افزاری داره به اسم ومپت. از اون تقلبم بخونم، ومپت میشه والیوم اکتیویشن منیجمنت تولز که این برنامه داخل WADK قرار داره که حالا در مورد اون بعدم صحبت میکنیم و از اونجا میتونی این برنامه رو بگیری فعال کنی. وقتی اینو فعال نصبش میکنی و راه اندازیش میکنی، تمام شبکت رو میگرده، همه کامپیوترات رو میاره جلو چشت، میگه اینا اینجوریان، لایسنس هر کدوم رو بده. لایسنس هر کدوم رو وارد میکنی، میره روشون اکتیو میکنه و دیگه نیازی نیست شما بری پشت 50 تا کامپیوتر این کار بکنی، پشت یک کامپیوتر این کار رو انجام میدی. و اگه مثلا یه دونه مک خریده باشی، همون یه دونه رو میدی، میگی رو همش فعال کن. یه نکته مهم، همه این پروسه‌ای که دارم میگم هم برای اکتیو ویندوز، هم برای اکتیو آفیسه. آفیس هم با همین روش‌ها میتونی اکتیو بکنی، پس هیچ فرقی نمیکنه. برای آفیس هم همون روش‌ها وجود داره، لایسنس ها، و به همین روش‌های فعالسازی میتونی این کار رو انجام بدی. و تو ادامه میبینید که من با KMS سرور هم ویندوزم رو اکتیو میکنم، هم آفیسم رو اکتیو میکنم. پس اینم برای ومپت. یه حالت خاص دیگه برای ومپت هم وجود داره. اونجوری چجوری آنلاین داشتیم، تلفن داشتیم، یه حالت دیگه هم داریم که اگه تعداد کامپیوترات زیاده و بازم دسترسی به اینترنت نداری، یه ومپت پراکسی هم وجود داره. این ور ومپت رو نصب میکنم، کامپیوتر رو به شناسایی میکنم، خروجی میگیرم ازش، میبرم یه جایی که دسترسی به اینترنت داره وصلش میکنم، اون میره لایسنس ها رو از مایکروسافت میگیره، دوباره خروجی میگیرم میام اینور میدم بهشون که اینا فعال بشن. پس این برای روش های ریتیل بود. اگه شما رفتید لایسنس ریتیل خریداری کردید و میخواید فعالش کنید، یکی از این 4 تا روش رو میرید جلو: آنلاین، تلفن، ومپت پراکسی. میتونید از یکی از این روش ها استفاده کنید. تا اینجا پروسه ریتیل رو بذاریم کنار. اگه OEM خریداری کرده باشه شرکت که روی ویندوزت فعال کرده و هیچی، مثلا هیچ کاری لازم نیست انجام بدیم. ولی اگه رفتیم والیوم لایسنس خریدیم چی؟ اگه رفتیم والیوم لایسنس خریدیم، ماجرا قشنگ و جذاب میشه، چیزی که ما تو ایران خیلی دوستش داریم و حالا میخوام واسهتون توضیح بدم. اگه شما یه شرکتی هستید مثلا 50 تا دونه کامپیوتر دارید و 2 تا دونه هم سرور میخواید داشته باشید، برای اینکه 50 تا دونه کامپیوتر و 2 تا سرورتون رو مدیریت کنید و نخواید تک تک پشت اینا برید یوزرنیم پس پروداکت کی وارد بکنید، باید چیکار کنید؟ باید برید والیوم لایسنس بخرید. بعد بیاد والیوم لایسنس رو که خریدید، به واسطه خرید والیوم لایسنس یه دونه کلید CSVLK در اختیارتون قرار میگیره. CSVLK مخفف Customer Specific Volume License کیه. به محض اینکه شما این کلید رو روی کامپیوترتون نصب کنید و کلید خاصی که به شما دادم، مثلا گفتم 2 تا سرور، 25 تا 50 تا دونه کلاینت، کامپیوتر شما تبدیل به KMS سرور میشه و روی پورت 1688 کامپیوترهای دیگه میتونن بیان از شما درخواست لایسنس بکنن و شما لایسنس رو به اونا اختصاص میدید. کامپیوترهایی که میخوان بیان از شما درخواست لایسنس کنن باید کلید GVLK داخل خودشون قرار داشته باشه. کلید GVLK یعنی چی؟
جنریک والیوم لایسنس کی. باید این کلید درون ویندوزش قرار داشته باشه. قبلا توضیح دادم ویندوزهای نسخه هوم ادیشن این رو ندارن. ویندوزهای پرویی که از روی دیسک کانسومر هم نصب شده باشن این رو داخل خودشون ندارن، ولی برای پرو، برای ادویکیشن، برای بقیه چیزایی که روی دیسک کانسومر هست میتونی GVLK از سایت مایکروسافت بگیری که قبلا در موردش صحبت کردم و بتونم کامل نشون دادم. ولی اگر از روی دیسک بیزینس ادیشن نصب کرده باشی GVLK داخلشون هست و هیچ مشکل نداره، خودشون میتونن بیان وصلشن و بگیرن. پس اگر خواستی KMS سرور را بندازی کار نره، فقط کافیه یه برنامه، یه چیزی مایکروسافت در اختیارت میذاره، یه دونه کلید SVLK اون رو فعال میکنی، اون رو نصب میکنی و تمام. پس میتونن کامپیوترها بیان فعال بشن و به تعدادی که لایسنس داره لایسنس در اختیار بقیه میذاره. حالا مدیریت و اینجور چیزاش هم میتونیم انجام بدیم. همه این کار رو الان میریم تو کامپیوتر بهتون نشون میدم. ولی اگر ما تو ایران خواستیم این کار رو انجام بدیم یا هر جای دیگه خواستید این کار رو انجام بدید تو شبکه خودتون چی؟ من میام توی شبکه اصلیم یه دونه کامپیوتر میکنم KMS سرور که همه کامپیوترها بیان از این بگیرن و توی این حالت یه عالمه مزایا داره. مزیت اصلی اینه که کلا یه دونه کامپیوتر من قراره این کار، این نقش رو داشته باشه و همه میتونن بیان از این رو بگیرن، ولی اونا هیچ تغییر خاصی قرار نیست روشون انجام بگیره. من یه دونه KMS سرور دارم، یه دونه اکتیو دارم. KMS سرور من میره خودش رو روی DC من از طریق DNS فعال میکنه، خودش رو اصطلاحاً رجیستر میکنه. اون کامپیوترها هم میرن از DC میگیرن، به شرط اینکه ویندوز 8.1 ببن بعد باشن میتونن برن اون رو از طریق اکتیو بگیرن و بیان فعال بشن و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. پس این برای شبکه‌ای که داریم قانونی باش کار میکنیم و درست کار میکنیم و من مدیر شبکه هم اگه خواستم تو شبکه هم پیاده کنم همین روش رو پیاده میکنم. حالا برسیم به اینکه اگر داخل یک کشوری هستیم مثل ایران و نمیخوایم خریداری کنیم، نمیتونیم خریداری کنیم یا هر چیزی، اون وقت باید چیکار کنیم؟ قبل از اینکه بریم سراغمون بذارید در مورد کرک ها و این چیزایی که وجود داره صحبت کنیم. ببینید وقتی ما ویندوز رو میگیریم، ویندوز یه عالمه برنامه‌های ریزی داخل خودش داره، یه سری دستوراتی داره که بیان چک کنن ببینن آقا درست ویندوز فعال شده یا نشده، کرک شده نشده، هر چیزی. این برنامه‌های اکتیو و این برنامه‌های فعال ساز ویندوز و کرک و این چیزایی که توی سطح اینترنت هست چجوری کار میکنه؟ دو مدل هستن. مدل اول میان واقعا میرن اون سرویس ها و اون برنامه ها رو از کار میندازن که اونا نتونن برن چک بکنن. یعنی دقیقاً اومده ویندوز رو کرک کردن، اصطلاحاً هکش کردن، کرکش کردن تا بتونن این کار رو انجام بدن. شاید 1% کرکایی که تو بازار میبینید از این روش استفاده میکنن. چرا؟ چون روش دوم خیلی ساده تره. روش دوم چیه؟ بیایم همون KMS سروری که الان توضیح دادم رو امولیت کنیم، شبیه سازی کنیم، به ویندوز بگیم که آقا این KMS سرور توه، برو از این بگی بیا، یا خود ویندوز رو KMS سرورش بکنیم و این کار رو انجام بدیم. پس اغلب اکتیویتورهایی که توی بازار هستن از این روش کار میکنن. در اصل میان چیکار میکنن؟ موقعی که شما میری اکتیویتور مثلا ویندوز 10 رو میگیری نصب میکنی، میاد خود کامپیوترشو میکنه KMS سرور، به خود ویندوزش میگه که آقا بیا از IP 127.0.0.1 خودت استفاده کن، وصل شو به KMS سرورت، روی پورت 1688 شروع کن دریافت کردن KMS کیت و اینجوری خودت رو فعال کن. بعد تازه میره توی تسک اسکیجولر یه سری تسک تعریف میکنه که خودش هر چند روزی بار بیاد این کار رو انجام بده. دقت کنید توی این روش شما یعنی با روش KMS اگر اکتیو کرده باشید، شما حد اکثر هر 180 روز یک بار باید دوباره بتونی خودت رو اکتیو کنی و اگه بعد از 180 روز نتونی خودت رو اکتیو بکنی، ویندوز دوباره لایسنسش پاک میشه و از کار میفته. و این کار رو ویندوز به صورت پیش‌فرض هر 7 روز یک بار انجام میده. یعنی شما ویندوز رو امروز اکتیو کردی، 7 روز بعد ویندوز دوباره سعی میکنه بره وصل به KMS، ببینه KMS سر جاشه، بگه آقا منو تمدیدم کن، یه 6 ماه دیگه تمدیدم بکن. و حالا سر 7 روز نتونست، سر 14 روز نتونست، سر 21 روز نتونست، اشکال نداره، تا 6 ماه میره جلو. اگه تا 6 ماه نتونه این کارو بکنه، ویندوزتون از کار میفته و دوباره باید برید اکتیو کنید.
خیلی‌ها میان ویندوز اکتیو میکنن، بعد 6 ماه میگن که آقا من ویندوزم اکتیو بود یهو اکتیوم پرید. چی شد که پرید؟ احتمالاً آنتی ویروست یا دیفندرت رفته اون کرکی که ساخته بودی رو پاک کرده، اون چیزا رو از بین برده، ویندوز نتونسته به خودش وصل بشه، واسه همین کرک یهو پریده. پس ما میایم توی شبکه‌های حرفه‌ای چیکار میکنیم؟ یه کامپیوتری رو خارج از کامپیوتر اصلیمون میکنیم KMS سرور، حالا دیفندرش هم از کار میندازیم، آنتی ویروس هم از کار میندازیم، اینجور چیزاشو میذاریم کنار، بعد میذاریمش حتی پشت فایروال، یه فایروال خفن هم میبندیم روش که خیالمون راحت شه آقا قرار نیست چیز دیگه ای به بقیه بده. بعد به بقیه میگیم آقا برو از اون بگیر بیا اکتیو شو. خیلی راحت این کارو انجام میده. پس اگر شما روی هر کامپیوترتون اومدید اکتیو یا فعال ساز رو، من میخوام این لغت رو نگم که یوتیوب گیر نده، اومدید فعال ساز رو نصب کردید، امکان مشکلتون چیه؟ امکان داره چه مشکلی پیش بیاد؟ امکان داره مشکلتون این باشه که آنتی ویروستون بره پاکش بکنه، دیفندرتون بره پاکش بکنه، یه اینجور مشکلی واسش پیش بیاد. ولی اگه اومدی از یه چیزی خارج از کامپیوتر خودت خواستی که به کامپیوترت گفتی برو از یه جای خارج از کامپیوتر خودم این رو بگیر بیا، هیچ مشکلی واسط پیش نمیاد. فقط میره درخواست میده، کلید جدید رو میگیره، تمام. تا مادامی که به اون آدرس دسترسی داشته باشه و اون وجود داشته باشه هیچ مشکلی واسه شما پیش نمیاد. حالا احتمالاً توی سایت‌های اینترنتی درست حسابی که حالا من لینکش هم واسهتون میذارم یا همون سایت‌های دیگه دیدید که یا عالمه KMS سرور تو سطح اینترنت پابلیش کردن، شما میتونی از اون KMS سرورها به صورت غیر قانونی استفاده بکنی. ولی خب قطعاً توصیه میشه که به هیچ شما این کارو نکنید. اگر تو کشوری هستید که میتونید خریداری کنید، برید خریداری کنید و از لایسنس درست استفاده کنید. اگر هم مثل ما هستید به نظرم هیچ مشکل نداره، میتونید استفاده کنید. من خودم از همین روش‌ها استفاده میکنم. حالا اون آدرس‌ها کجان؟ یه سری آدرس گفتم توی سطح اینترنت پابلیش شده که من یکی دو تاشو واسهتون قرار میدم توی کانال تلگرام، میتونید اون آدرس رو بزنید و برید اکتیو کنید. پس اصل قضیه رو من توضیح دادم که آقا چجوریه شما قراره کامپیوترتون رو KMS کلاینت یک کامپیوتر دیگری بکنید که از اون بره درخواست لایسنس کنه، لایسنس رو بگیره و فعال بشه. و دقت کنید این چیزی نیست که فقط من و شما استفاده کنیم غیر قانونی. دقیقاً این همه توضیح دادم که بگم آقا این روشیه که خود مایکروسافت ساخته. برای کی؟ برای شرکتایی که تعداد بالای یوزر دارن. شما فکر کنید مثلا یه شرکتی هستش که 1000 تا کامپیوتر داره. خب اون شرکت که 1000 تا کامپیوتر داره که نمیتونه تک تک بره پشت ادمینش بره پشت تک تک کامپیوترها لایسنس کی وارد کنه. اصلا مدیریت کردن اینا امکان پذیر نیست. اون شرکت میاد چیکار میکنه؟ 2 تا KMS سرور تو شبکه‌اش میاره بالا برای حفظ فالت تولرانس. اگر نتورک پلاس رو ندیدید ببینید. بعد میگه که آقا یعنی این دوتا رو میبره توی DNSش رجیستر میکنه که خب خود KMS سرور اصلا این کار رو انجام میده، میره رجیستر میشه، بعدم کامپیوترها میان از این میگیرن و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. فقط هر چند وقت بار میره این لایسنساشو تمدید میکنه و اینجور چیزا. قانونی میده این کارو میکنه و اگرم مثل ما هستش که میتونه این کارو نکنه. ما چیکار میکنیم؟ ما میریم آدرس یه وبسایتی رو میزنیم یا IP رو میزنیم، به اون وصل میشیم و از اون میخوایم که این اکتیو رو برامون بگیره و بهمون بده. خب پس این کل قضیه بود. حالا اگه شما مسئول شبکه هستید بیایید برای خودتون KMS سرور را بندازید توی شرکتتون و کامپیوترها از KMS سرور استفاده کنن واسه اینکه اکتیو بشن. اگر یوزری هستی که خونگی داری کار میکنی و لایسنس خریداری کردی که خب کد لایسنس رو بزن تموم، هیچ مشکل نره. اگرم میخوای به صورت غیرقانونی استفاده بکنی از روش KMS باید استفاده بکنی. بهترین روش اینه که از KMS استفاده کنی. آدرس یه دونه از این KMS سرورهای اینترنتی رو میزنی، بعد میگی ویندوزت بره از اون اکتیو بشه. تا زمانی که اون KMS سرور سر جاش هست و داره کار میکنه هیچ مشکلی پیش نمیاد. شما ویندوزت اکتیو و هیچ کس هم نمیفهمه. مزیت این روش هم اینه که شما هیچ تغییری تو ویندوزت ندادی، داری از یک دستور قانونی ویندوز استفاده میکنی. پس ویندوزت عین ویندوز یعنی واقعا شما هیچ فرقی با ویندوز اورجینالی که انگار رفته باشی خریداری کرده باشی وجود نداره واسه. پس نید بگید که آقا این روش امنیت داره یا نه. این عین امنیته، این خود امنیته دقیقاً، چون دقیقاً روشیه که مایکروسافت ساخته که همه بتونن استفاده کنن. اون کامپیوتره که میری بهش وصل میشی هیچی غیر از یه لایسنس نمیتونه در اختیارت بذاره. تو کامپیوترت هیچ تغییری ایجاد نمی‌کنی، فقط میگی به جای اینکه بگرده تو شبکه خودت برو از فلان کامپیوتر این رو بگیر. این دستوریه که مایکروسافت نوشته، پس هیچ مشکلی به وجود نمیاد. عین اینه که شما رفتید لایسنس خریدید و لایسنس داری کار میکنی.
خب من برگشتم که بگم که من دارم این تیکر رو دوباره ضبط میکنم. قضیه چیه؟ قضیه اینه که من رفتم تو کامپیوتر این کار رو انجام دادم و تموم شد. بعد دیدم که خیلی چیزا گفتم که احتمال داره به مشکل بخوریم اینجا واسه همین تصمیم گرفتم که این تیکر رو توی یوتیوب منتشر نکنم. معذرت میخوام، ببخشید، ولی یه پست خیلی خوب سعی میکنم توی وبسایت بنویسم. این تیکه‌ای که تو کامپیوتر گفتم رو یه دونه ویدیو جداگونه‌اش میکنم، تو وبسایت منتشرش میکنم که بتونید از اونجا ببینید. پس این ویدیو دو تیکه است. یه قسمتشو باید از اینجا ببینید، یه قسمتشو باید برید توی وبسایت ببینید. لینکشو واسهتون میذارم توی توضیحات و تو کانال تلگرام واسهتون قرار میدم. میتونید برید از اونجا شروع کنید ویدیو رو دیدن. تیکه‌ای که کار عملی این قسمت رو انجام دادم پس توی وبسایت و از اونجا ببینید. سعی میکنم اونجا یه پست کامل خوشگلم به مرور زمان اون رو کاملش بکنم که حالا توضیحات بیشترم اونجا باشه. این فیلمم اونجا میذارم که اگه کسی خواست از اونجا هم بتونه پیداش بکنه. پس همین، امیدوارم که این تیکه به دردتون بخوره و این چیزایی که گفتم تا اینجا به کارتون بیاد و مشکلاتتون رو حل بکنه. خیلی‌ها در رابطه با اکتیو کردن سوال دارن. من فکر میکنم همه نکات ممکن رو گفتم. این فیلم رو 2-3 بار ببینید، قشنگ قطعا بار اول همش رو نمیفهمید، یه بار تا ببینید، اون تیکه رو ببینید، انجام بدید، به مشکل میخورید، بیایید دوباره این تیکه ویدیو رو ببینید و ببینید که جوابش رو دادم. مطمئنم که جواب همه اون سوالات رو دادم. این حاصل تجربه و حاصل کلاس‌های زیادیه که من رفتم و تجربه چندین سالمه که گذاشتم که دارم دیگه سعی کردم سادهش کنم بگم و من روی این ساده سازی خیلی کار کردم که این محتوا براتون ساده و قابل فهم باشه. نظر، پیشنهاد، انتقاد دارید حتما توی کامنت ها واسم بذارید، ممنون میشم و مطمئنم که از انتقاد پذیر بودن باعث میشه که من پیشرفت بکنم و انتقاد سالم رو دوست دارم، به شرطی که واقعا انتقاد سالم باشه. دمتون گرم. من اردشیر کاوینی هستم، اینجا کانال چهارراه کامپیوتر. قسمت 5 از دوره ویندوز هم تموم شد. مرسی، فعلا، خدا نگهدار.